سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره فرمول تمپرینگ ژاندویا و اسپرت ها رو باهاتون به اشتراک بگذارم. با من همراه باشید. اگر ویدیوهای ساخت اسپرت ها و ژاندویا ها رو دیده باشین، قطعا الان میدونید که تمپر کردن این محصولات با تمپر کردن شکلات یک کمی متفاوت هست. در واقع ما این محصولات رو با بلندر تمپر میکنیم. چرا؟ چون یک سری روغن مایع داخل این ترکیبات وجود دارن که با بلند کردن در واقع اون حالت امولسیفای رو ما توی این ترکیبات ایجاد میکنیم تا زمانی که دما به اون حد مورد نظر ما برسه و بعد مرحله بعدی رو روش انجام بدیم. حالا اون روغن مایعی که گفتم داخل این ترکیبات توی اسپرت ها که علاوه بر آجیل هایی که استفاده میکنیم که خودشون یک سری روغن های غیر اشباع دارن، ما از روغن مایع هم استفاده میکنیم. اما در ژاندویاها همون آجیل هایی که استفاده میکنیم و روغن های غیر اشباع دارن همون کار رو باز داخل این ترکیبات انجام میدن که اگر بخوایم به شیوه شکلات اون رو تمپر کنیم، بعد از اینکه خودشون رو گرفتن، یعنی حالت تقریبا جامد یا نیمه جامد به خودشون گرفتن، حالت دوندون پیدا میکنن و در واقع اون حالت فت بلوم رو میتونید توش ببینید. برای همین حتما باید از بلندر استفاده کنید. حالا توی این ویدیو بهتون میگم که اون دمای نهایی که این ترکیبات رو باید به اون دما برسونیم تا اون حالت دوندون یا حالت شنی رو به خودشون نگیرن چی هست. این فرمول از طرف کمپانی کوکوبری ارائه شده و وقتی من این حالا به عنوان یه مقاله خوندمش، اومدم روی اسپرت هایی که خودم درست میکردم و ژاندویاها امتحان کردم و دیدم کاملا داره جواب میده. حالا این فرمول رو بازش کنیم ببینیم که هر کدوم داره چی رو نشون میده و ما چه جوری باید دمای نهاییمون رو محاسبه کنیم. در واقع اون تیسی دمای تمپر نهایی شکلاتی هست که داخل اسپرت یا ژاندویا استفاده میکنیم. مثلا اگر شکلات تلخ داخل اسپرتتون یا ژاندویا دارین استفاده میکنیم، دمای نهایی زمانی که مثلا ما شکلات تلخ رو میخوایم قالب گیری کنیم، ببینید دمای نهاییتون چی باید باشه. حالا بر اساس نوع شکلاتی که دارین استفاده میکنین این دما ممکنه 1-2 درجه متفاوت باشه، ولی برای شکلات تلخ معمولا 31 درجه تا 32 درجه هست. یا اگر شکلات شیری استفاده میکنید حدود 29 درجه و اگر شکلات سفید دارین استفاده میکنید حدود 26 یا 27 درجه باید این رو لحاظ کنید. حالا FS در واقع درصد آجیلی هست که شما داخل اون اسپرت یا ژاندویا استفاده کردین. یعنی اگر رسپیتون رو نگاه کنید و ببینید که مثلا شاید 30% آجیل داشته باشه یا 20% یا 40%، اون درصدش رو کنار میگذاریم. مثلا اگه 40% اون عدد رو 40 در نظر میگیریم. 40 رو تقسیم بر 10 میکنیم، مثلا میشه 4. حالا شکلات، فکر کنید که شکلات تلخ داریم استفاده میکنیم، دماش 31 درجه هست، 4 رو از 31 کم میکنیم میشه 27. حالا این یکم داریم که توی فرمول که باید از کل کمش کنیم. این در واقع برای اون اطمینان دمای نهایی ما هست، یعنی ما یکم اون دما رو پایین تر میاریم تا مطمئن بشیم که دیگه اون حالت گریتی و شنی رو نداشته باشیم توی ترکیب نهاییمون.
حالا تا اینجا شد 27 درجه، منهای یکش کنیم مثلا میشه 26 درجه. پس دمای نهایی اون اسپرد ما باید به 26 درجه برسه، یا بعضی مواقع میشه 25 درجه، 24 درجه یا شاید 27 درجه. میگم توی درصدهای مختلفی که از آجیل ها استفاده میکنید این دما متغیره و همینطور انواع شکلاتی که داخل اون ترکیب استفاده میکنید. پس نکته‌ای که توی این فرمول وجود داره یکی توجه به اون تیسی هست. در واقع دمای تمپر نهایی اون شکلاتمون هست، نه دمای ذوبش، یعنی دمایی که شکلات کامل تمپر شده آماده استفاده است. اون دما رو باید لحاظ کنیم و درصد آجیلی که توی اون ترکیبمون استفاده کردیم حتما باید بدونیم تا این فرمول رو بتونیم اجرایش کنیم و دمای نهایی تمپرینگ اسپرد و یا ژاندویامون رو به دست بیاریم. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید و اگر کانالم رو دنبال نمی کنید و به مطالب شکلاتی علاقمند هستین حتما ما رو سابسکرایب کنید.